مولای ما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام از پدر بزرگوارشان حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام، از پدر بزرگوار ایشان از امام زین العابدین سید الساجدین علی ابن الحسین علیه السلام، از مولای عالم سید الشهداء امام حسین علیه السلام، از امام عالمین امیر المؤمنین سلام الله علیه روایت فرموده اند که حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، آقای عالم سید عالم حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند سر سنتین بر والدی. اگر انسان مسیر 2 سال راه دور باشه پدر و مادر، که آدم لازم باشه 2 سال سفر بکنه، 2 سال راه برود تا پدر را پیدا کنه به اون نیکی بکنه، مادر را پیدا بکنه که به اون نیکی بکنه. فرمود این کار را انجام بده، برو 2 سال مسیر ایرادی نداره. 2 سال اگر راه دوره پدر و مادر را پیدا بکنی، ایشان را خدمت بکنی، دست و پایش مثلا ببوسی، بعد لباساشو هر روز بشویی، بدن شستن، لباس بدن شوییشان مثلا کمک احتیاج دارد، خدمت شما عرض کنم پاهایش مثلا شب چرب بکنی، دست سرشان چرب بکنی، صبح بیای سرشان شانه بکنی. خب این خدمت دیگر، درسته؟ پیر شده فرض بکنید، غذا خوردن میخواد کمک بکنی، دکتر درمان اینا. خب پدر دوره، پدر افغانستان، شما رفتی مثلا ترکیه رفتی، امریکا رفتی، کجا رفتی، فرمود مسیر 2 سال راه باشه، برو اون مسیر 2 سال را طی بکن، خودت را برسان، کمک بکن، خدمت بکن به پدر و مادر. خب از حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم روایت فرموده من احب ان یکون اطول الناس عمرا فلیبر والده. هر کسی که میخواد عمرش بسیار طولانی باشد، جوان مرگ نشود، دردها و مرضهای صعب العلاج نگیرد، بله عمر طولانی و با برکت داشته باشد، راهش اینه نیکی کردن به پدر و مادر. کسی که نیکی بکند به پدر و مادرش جوان مرگ نمی شود، مرگ ناگهانی او را نمی گیرد، عمر طولانی خدا به او میدهد. ولیصل رحمه، و به قوم خویش نیکی کند، اقوامش نیکی کند. ولیحسن الی جاره، و احسان کند، نیکی کند به همسایگان. یک کسی آمد خدمت رسول صلی الله علیه و آله و سلم، گفت یا رسول الله جئتک ابایعک علی الهجره و ترکت ابوی یبکیان. یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، من آمدم که هجرت کنم، با شما بروم، آمدم که بیعت کنم که با شما از شهر خودم، از اینجا ترک وطن کنم، با شما مهاجر بشم در سبیل خدا. و پدر و مادرم را ترک کردم، با اونم خداحافظی کردم، اونم گریه میکردن در فراق من. گفت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمود ارجع الیهما و اضحکهما. فرمود نه هجرت نمیخواد، تو برگرد، برو پیش پدر و مادر، پیش پدر و مادر برو و اونها را بخندان، اونها را خوشحال نگه بدار. هجرت تو همانه، پدر و مادر را بخندان، پدر و مادر را شاداب بکن، پدر و مادر را خوشحال بساز. حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند من یضمن لی بر الوالدین و صلة الرحم اضمن له کثرة المال و زیادة العمر والمحبة فی العشیره. فرمودند به من 2 چیز ضمانت بدید، هر کسی که به من 2 چیز را ضمانت بدهد که انجام میدهد، یکی نیکی به پدر و مادر و یکم نیکی به خیش قوم خیش. یکی نیکی به پدر و مادر و یکم نیکی به قوم خیش. من به او وعده میدهم که هیچ وقت فقیر نشود، هم همیشه پولدار باشد و عمرش طولانی باشد و همگی قوم او را دوست داشته باشد، اقوامش او را دوست داشته باشد. هر کسی پس که به من ضمانت بده 2 چیز را، یکی نیکی به پدر و مادر و یکی هم احسان به قوم خیش، من به او 3 چیز را گارانتی میکنم، 3 چیز را ضمانت میکنم. یکی این که همیشه پولدار باشد، دستتنگ نشود، فقیر نشود، عمری طولانی داشته باشد و زندگی با عزت، با احترام، که همه قوم و خیش و همسایه و در و دیوار همه مردم او را همیشه احترام بکنن و او را محبت بورزند. درست شد؟ و حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمود ولیعمل البار ما شاء ان یعمل فلن يدخل النار. کسی که نیکوکار به پدر و مادر، نیکوکار به خواهر و برادر، نیکوکار به قوم خیش، درسته؟ کسی که نیکوکاره، این از او اگر گناه سر بزند اینا مغفور له است، بخشیده می شود، او جهنم نمی رود. آدم نیکوکار جهنم نمی رود.
حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند دخلت الجنة فسمعت صوت انسان فقلت من هذا قالوا الحارث بن النعمان الانصاری. حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که خداوند متعال به من را به جنت بردن، به بهشت بردن، به فردوس بردن. بهشت برین را من گشتم، اونجا صدای یک انسانی را شنیدم. پرسیدم او کیست؟ گفتن این صدای حارث بن نعمان انصاری هست. خب چرا وارد بهشت شده؟ کان بارا بوالدیه فصار من اهل الدرجات العلا. این شخص نیکوکار به پدر و مادر بود. این شخص اخلاق حسنه داشت، برخورد خوش داشت، احسان میکرد، نیکی میکرد، خدمت میکرد، ناراحت نمیکرد پدر و مادر را. پس به این خاطر خداوند متعال او را در درجات بلند، در درجات بالای بهشت جا داده. حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بین الانبیاء والبار درجه و بین العاق والفراعنه درکه. فرمودند که نیکوکار با انبیا در بهشت. انسانی که نیکوکار هست و نیکوکار پدر و مادر، او در کجاست؟ جایگاهش در بهشت. بین او و انبیا فقط یک درجه تفاوت دارد. یک درجه پایینتر از انبیا مقام کسی که نیکوکار به پدر و مادر باشه، و کسی هم که عاق والدین او در جهنم و در اون پایین جهنم، و او با فراعنه، با نمرود، با بدترین دشمنان خدا یک درک، یک قدم فاصله دارد. یک مثلا جای اون فراعنه یک قدم پایین تر از اون. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ان لله ملکین یناجی احدهما الاخر و یقول. بله، خداوند متعال دو تا فرشته دارد که این دو تا فرشته مناجات رب العالمین میکنند با هم. یکیشان مناجات این چنین میکند اللهم احفظ البارین بعصمتک. ای پروردگارا تو با عصمتت، یعنی تو با نگهداری خودت، کسانی که نیکوکار به پدر و مادر هستند از اونها محافظت بفرما. و دیگری میگوید اللهم اهلک العاقین بغضبک. بله، دومیش میگه که پروردگارا هلاک بکن و لعنت بکن و عذاب بکن اونایی که آزار پدر و مادر کردن، با غضبت اونها را ولی چی بکن؟ اونها را لعنت بکن. پس ای عزیزان، ای بینندگان، ای خواهران و برادران، ای خواهران جوان، ای پسران جوان، ای برادران جوان و کسانی که مسنن، ایرادی نداره پدر و مادرشان در دنیا هستند، بهترین فرصت دارید که به پدر نیکی کنید، به مادر نیکی کنید، دست و پایشان را ببوسید، دست و پایشان را ماساژ بدید، چرب بکنید. بله، بهترین غذاها را همیشه برایشان آماده کنید، اونم با محبت، اون هم با لبخند، اون هم با حسن خلق. و اگر از دنیا رفتند باز هم نیکی قطع نمی شود. قرآن خواندن، عمل خیر به جا آوردن، صدقه دادن از طرف پدر و مادر، حج رفتن، زیارت کربلا رفتن، درسته؟ نماز خواندن در شبانه روز، هدیه کردن ثوابش را به پدر و مادر. اینها همش بعد از مردن پدر و مادر هم باب نیکی کردن به پدر و مادر بسیار بازه. مولای عالم، سید عالم، امیر المؤمنین علیه السلام فرمودن البار یطیر مع الکرام البرره. انسانی که نیکوکار باشد با پدر و مادر، در آخرت خداوند متعال به او پرپر میدهد که پرواز میکند. یا مثلا بر سوار به اسب‌های میشود که این اسب‌ها پرواز میکنند با کرام برره، با ملائکه الهی، با اولیاء الهی در بهشت ها و باغستان ها. در اونجا با این اسب های پردار پرواز میکنه یا خدا به خودش پر میده. و ان الملک الموت یبتسم فی وجه البار. ملک الموت وقتی که میآید که قبض روح بکند کسی که نیکی به پدر و مادر کرده، بر چهره او لبخند میزند، با لبخند، با خوشحالی که بیا که بریم، این دنیای تنگ و تاریک دیگر جای شما نیست، قصرها منتظر شماست، ای شیعه امیر المؤمنین و ای نیکوکار به پدر و مادر بیا. و یک لحو فی وجه العاق. و حضرت ملک الموت، حضرت اسرائیل علیه السلام، وقتی که آدم عاق را میبینه، آدم یعنی پدر و مادر آزار، هنگام قبض روح او چهره اش را ترش میکنه، چهره اش ترش، اخم ابرو دارد اون زمان. نوشته روایت شده که اولین کلامی که خداوند متعال در لوح محفوظ نوشت انی لا اله الا انا من رضی عنه والداه فانا عنه راض. خداوند متعال در لوح محفوظ اولین جمله‌ای که نوشت این بود انی انا
اینی لا اله الا انا، بجز از من خدایی نیست، من خدا هستم. و هر کسی که پدر و مادر او از او راضی باشد من از او راضی هستم.